تا حالا شده فردی رو ببینی که پس از پیوند اعضا از لحاظ روحی روانی به هم بریزه و احساس کنه آدم دیگه‌ای در درون او داره زندگی میکنه و تبدیل به یک آدم جدید شده؟ تسوس. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به سراغ یکی از رمزآلودترین پارادوکس های تاریخ بشر می رویم که از دل اساطیر یونان باستان برآمده. پارادوکس کشتی تسوس که ردش از تکنولوژی و هنر گرفته تا ذهن بشر دیده می شود. تسوس قهرمان افسانه‌ای آتن دو پدر رو به او نسبت می دهند. یکی آگیوس به معنای موج، اژه که پادشاه آتن بود و دیگری پوسایدن خدای دریاها. آگیوس پیش از رفتن شمشیر و کفشای خود را زیر صخره‌ای پنهان کرد و آن را به آترا همسر خود داد و گفت وقتی پسرم بزرگ شد و توانست این سنگ را بلند کند او را به آتن بفرست. تسوس در 16 سالگی صخره را بلند کرد و تصمیم گرفت از راه خطرناک خشکی به سوی آتن برود تا شجاعتش را ثابت کند. تسوس میبایست برای رسیدن به آتن از 6 خان بگذرد و با 6000 راهزن و غیره مبارزه کند. تسوس بر همه اینها پیروز شد و به قهرمان مشهور تبدیل گشت. مشهورترین افسانه تسوس جنگ او با مینیاتور است، هیولای نیمی انسان نیمی گاو که در 1000 توی کرت زندانی بود. هر 9 سال آتن میبایست 7 دختر و 7 پسر را به عنوان قربانی برای کرت میفرستاد. تسوس داوطلب شد و در کرت آریادنه دختر مینوس پادشاه کرت عاشق او شد. تسوس رو در غلبه بر مینیاتور کمک کرد و به فرار او از 1000 توی یاری رسوند. تسوس مینیاتور رو کشت اما به آریادنه خیانت کرد. او را در جزیره ناکسوس رها کرد و در مسیر بازگشتش به آتن فراموش کرد بادبان سیاه کشتی را به سفید تغییر دهد. پدرش آگیوس با دیدن بادبان سیاه گمان کرد تسوس مرده. خود را از صخره به دریا انداخت و از آن پس آن دریا دریای اژه نام گرفت. تسوس پادشاه آتن شد و با غم مرگ پدر شهر را اداره کرد. او به قهرمانی ملی تبدیل شد که آتن را از یوغ کرت رهایی بخشید. اما زندگی او پر از پیچیدگی بود. پس از ازدواج با هیپولیتا ملکه آمازون‌ها و تولد پسرش هیپولیتوس با فدرا خواهر همان آریادنه‌ای که در نکسوس رها کرده بود و به دو خیانت کرده بود ازدواج کرد. این ازدواج منجر به چند تراژدی شد. هیپولیتا کشته شد. فدرا عاشق هیپولیتوس فرزند تسوس شد ولی هیپولیتوس او را رد کرد. فدرا به دروغ عنوان کرد هیپولیتوس قصد تجاوز را داشته و تسوس نفرینی را گرفتار فرزندش کرد که منجر به مرگ اون شد. وقتی حقیقت آشکار شد فدرا جان خود را گرفت و تسوس از غم و پشیمانی ویران شد. دوران پادشاهی خود را با غم سپری کرد. آتنی‌ها کشتی تسوس را به عنوان یادبود نگاه داشتند و با گذشت زمان چوب‌های فرسوده را با چوب‌های جدید جایگزین کردند تا جایی که دیگر هیچ قطعه‌ای از کشتی از آن کشتی اصلی به جا نمانده بود. تماماً نو شده بود. پارادوکس کشتی تسوس، شپ آف تسوس پارادوکس، یکی از مفاهیم کهن فلسفی است که به مسئله تداوم هویت می‌پردازد. این پارادوکس اولین بار در آثار فیلسوف یونانی پلوتارک دیده شد، اما بعدها توسط فیلسوفانی چون توماس هابز که پرسید اگر کشتی دومی از قطعات قدیمی ساخته شود کدام واقعی تر است، یا جان لاک که گفت هویت در ذهن است نه در ماده. اما بحث اینجا تمام نشد. در قرن 20 و 21 فیلسوفان این مسئله را به روز رسانی کردند. تد سایلر اشیا رو 4 بعدی می‌بینه. هر دو کشتی جدید و قدیمی بخشی از یک چیز واحد هستند. یا اریک اولسن هویت به بدن بیولوژیکی وابسته است. اگر همه چیز عوض بشه شاید دیگه تو نباشی. این دیدگاه‌های فلسفی پارادوکس را به زندگی واقعی وصل می‌کنند. از پیوند اعضا گرفته تا هوش مصنوعی.
سال 1984 دکتر لئوناردو بالی قلب یک میمون را به نوزاد انسان پیوند زد. کودک فقط 21 روز زنده ماند. این پرسش را مطرح کرد: آیا نوزاد با قلب میمون هنوز همان انسان بود؟ امروز با فناوری اعضای خوک مهندسی ژنتیکی شده مثل قلب خوک که در سال 2022 به دیوید بنت پیوند زده شد به انسانها داده می شود. اما با جایگزینی عضو حیوانی مرز هویت انسانی کجاست؟ از سال 2010 بیش از 100 پیوند دست موفق انجام شده، از جمله پیوند دست دوگانه در سال 2024 فرانسه که از 2 اهدا کننده بود. گیرندگان اعضا گاهن این پاسخ را دارند: این دست احساس من را دارد، اما انگار غریبی داخلش است. این پیشرفت‌ها نجات دهندند، اما با خود چالش روانی هم دارند، مانند حس عذاب وجدان. بسیاری از گیرندگان اعضا این احساس دارند که قسمتی از هویت اهدا کننده عضو را دزدیدند. فیلم 7 پاوندز 2008 با بازی ویل اسمیت این پارادوکس رو بسیار زیبا نشان میده. مردی که از گناه گذشته‌اش اعضای بدنش رو اهدا میکنه و گیرنده ها با هویت دوگانه دست و پنجه نرم میکنن. یا فیلم 21 گرامز 2003 که بعد از پیوند قلب هویت و انتقام رو بررسی میکنه. این فیلم ها نشان میده چگونه پیوند نه فقط جسم بلکه روح رو هم تغییر میده. در تکنولوژی و سایبورگ ها نیز این پارادوکس دیده میشه. مثلا دست رباتیک مثل پروتز های نورالینک که در سال 2025 مستقیم به مغز وصل میشن، یا قلب مصنوعی که ضربان را با الگوریتم تنظیم میکنه، یا حتی چیپ مغزی مثل پروژه های ایلن ماسک برای خواندن افکار. آیا اون فرد هنوز انسانه یا به تدریج به یک سایبورگ تبدیل شده؟ مرز بین انسان و ماشین کجاست؟ حالا یک قدم جلوتر می رویم. نه تعویض بدن، بلکه کپی کردن کامل شخصیت. یک فرایند بسیار ترسناک. سریال بلک میرور مستقیما این را به تصویر می کشد. در قسمت Be Right Back شرکتی با استفاده از داده‌های دیجیتال فرد فوت شده را از پیام‌ها، عکس‌ها، ویدیوها بازآفرینی می‌کند. ابتدا با یک چت‌بات هوش مصنوعی و سپس با یک ربات فیزیکی شبیه سازی شده از او. این دقیقاً همان معمای فلسفی است. اگر همه قطعات کشتی تسلس را عوض کنیم، آیا همان کشتی است؟ در Be Right Back اگر همه خاطرات، رفتارها و ظاهر یک انسان را در رباتی بازسازی کنیم، آیا همان شخص است؟ جواب فلسفی میتواند آری و یا خیر باشد. کسانی که پاسخ خیر را میدهند بر این باورند هویت واقعی انسان فقط داده و رفتار نیست. تجربه زیسته، آگاهی ذهنی و احساس واقعی لازمه هویت واقعی است. ربات شبیه سازی شده است، نه خود شخص. درست مثل کشتی جدید که شکل تسوس را دارد اما پیوستگی تاریخی و روح اصلیش نیست. ربات فقط الگوریتم شخص فوت شده است، نه انسانی که زندگی کرده، رنج برده و عشق ورزیده. در هنر و موزه ها پارادوکس کشتی تسوس این چنین است. وقتی موزه ها با دقت و ظرافت یک مجسمه ترک خورده را مرمت می‌کنند، آیا همان مجسمه است یا نسخه ای از آن؟ در بازسازی معابد باستانی که با مصالح جدید بتنی و فلزی استفاده میشه و جایگزین شده، آیا آن همان معبد گذشته است و روح کهن را در خود دارد یا یک اثر جدید؟ یکی از معروفترین نمونه‌های واقعی این پارادوکس کشتی جنگی HMS ویکتوری، کشتی آدمیرال نلسون در جنگ ترافالگار 1805 است که امروز در بریتانیا نگهداری می شود. این کشتی بارها تعمیر شده، قطعات آن عوض شده، اما هنوز کشتی نلسون نامیده میشه. چرا؟ چون داستانش هنوز زنده است. و اما در کیهان بی انتها کشتی فضایی تسوس از سرواژه عبارت Transient High Energy Sky and Early Universe Surveyor گرفته شده است.
برای تلسکوپ فضایی که برای رصد انفجارهای پر انرژی کیهانی و مطالعه اولین ستاره‌ها و کهکشان جهان طراحی شده است. با اسکن آسمان محل انفجارها را شناسایی و به تلسکوپ‌های دیگر اطلاع می‌دهد تا به درک تولد و مرگ ستاره‌های اولیه کمک کند. نام این مأموریت از کشتی افسانه‌ای تسوس گرفته شده، کشتی‌ای که آتنی‌ها قطعه به قطعه تعمیر کردند تا یادبود قهرمان باشد. سوالی ازت دارم. اگر یک روزی بخش بزرگی از تو ترکیبی بشه از ماشین و کدهای حافظه، آیا هنوز خودتی یا تبدیل به سایبورگ شدی؟ در کامنت ها برایم بنویس و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن تا با پارادوکس تسوس آشنا بشن. فراموش نکن برنامه رو سابسکرایب کنی و زنگوله رو بزنی تا از برنامه‌های بعدی با خبر بشی. تا درودی دیگر، بدرود.